बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअस्सिलीन अज़ीज़ व गिरानक़द्र, दरस دومتان در مضمون آپریتینگ سیستم خوش آمدین. ما در روزهای گذشته و در درسهای گذشته در مورد خود آپریتینگ سیستم، در مورد کامپیوتر سیستم و دیگر تعریفات صحبت کرد. امروز آپریتینگ سیستم های قبلی را میخوانیم. آپریتینگ سیستم های قبلی به کدام شکل کار میکردن، در کدام کامپیوترها اینا استفاده میشدن و چگونه یک کامپیوترها بودن. چون ساخت کامپیوتر یک مرحله طولانی بوده و مرحله به مرحله کامپیوتر ساخته شده و همیشه در ساخت کامپیوترها تغییرات به وجود آمده. یعنی به یک بارگی کامپیوترهای امروزی، کامپیوترهای شخصی را که شما استفاده میکنین، اینا به یک بارگی ساخته نشده، بلکه اینا پروسه طولانی را در پیش گذاشتن و slowly and gradually اینا ساخته شدن. پس اولین کامپیوترهایی که اونا ساخته شدند، اونا را به نام مین فریم سیستم ها یاد میکردن که این مین فریم سیستم ها از لحاظ سایز و از لحاظ حجم بسیار کلان بودن و اینا اولین کامپیوترهایی بودن که در همون وقت استفاده شدن و هدف از ساخت از کامپیوترها در وقت فقط حل مشکلات ساینسی و علمی و بعضی از تجاری. چون ما محاسبات بسیار بزرگ را نیاز داشتیم، محاسبات کلان را نیاز داشتیم و یا هم بعضی از موضوعات علمی را که باید بالای کامپیوتر کار میکردن به خاطر از اونا استفاده میشد. پس مین فریم سیستم ها اولین کامپیوتر هست یا اولین کامپیوتر های هستند که برای حل مشکلات ساینتیفیک، علمی و کامرشل یا تجاری اینا استفاده میشدن که اینا انواع و اقسام مختلفی را داشته. در اینجا ما سه از اینا را به شما ذکر کردیم. اولش بیچ سیستم بود، دومش ملتی پروگرامینگ سیستم ها بودن و سوم آن تایم شیرینگ سیستم هاست. هر کدام از اینا را به نوبه خود در یک سلسله ما بخیر میخوانیم. اول میم بیچ سیستم را میخوانیم. بیچ سیستمز اولین سیستم هست یا اولین آپریتینگ سیستم ها هست که در کامپیوتر از اینا استفاده صورت گرفت. این در سالهایی بود که زمانی که کامپیوتر برای سالهای اول یا برای بار اول ساخته شده بود و کامپیوتر یک دسته نبود، چندین دسته بود، اینپوتش، اوتپوتش، یعنی با یک شکل بسیار مختلف از کامپیوتر امروزی بود. بیچ در انگلیسی یک سلسله را میگم. در اینجا شما میبینین یک شخصی از عقب میز نشسته و ورقه ها برش در یک سلسله در یک مرتبه مانده شده به این شکل. پس ایره بیچ میگن. بیچ یعنی یک دسته یا هم یک سلسله، یک دسته از اینپوت ها یا یک دسته از پروگرام ها یا یک دسته از ورق ها یا مجموعه از ورق ها. در اینجا در این مثال میبینین که یک شخص نشسته، تمام لود بالای یک شخص هست و دسته دسته از اوراق پیش رویش مانده و اینا را باید خلاص بکنه. چند نقطه از ای عکس در اینجا برای شما واضح میشه. من این عکس را نزدیک میارم. چند نقطه خوبتر واضح میشه از ای عکس. این شخص در یک وقت فقط و فقط بالای یکی از این اوراق کار میکنه. دو، این اوراق با یک سلسله مانده شده، یعنی این ورق از همه پایین تر هست، بالایش یک ورق دیگه هست، یک ورق دیگه هست، یک ورق دیگه هست تا این دم.
پس این شخص اوراق را به ترتیبی کار میکنه بالای آن که ورقی که از همه پایینتر هست بالای از او کار نمیکنه، بلکه ورقی که از همه بالاتر هست بالای از او کار میکنه. یعنی به این ورقی که در از همه آخرتر هست به این دیر نوبت میرسه، ولی به این ورقی که در از همه بالاتر هست به این از همه اول نوبت میرسه. زمانی که کار از این ورق ختم میشه، یک ورق دیگر از اینجا میگیره و بالایش کار میکنه، یک ورق دیگر میگیره و بالای آن کار میکنه. دو نکته بسیار مهم بود: یک، شخص در یک وقت بالای یک ورق کار میکنه. دوم، از این اوراق را به یک ترتیب میگیره و بالای آن کار میکنه. یعنی ورقی که از همه بالاتر هست او را میگیره، بالایش کار میکنه و بعد از اون نوبت دیگه میرسه. پس ما به این نتیجه میرسیم که اول، شخص بالایش کار بسیار زیاد است، در یک وقت نمیتونه که 4 5 6 یا 10 ورق را بالایش کار بکنه، چون یک نفر هست. دوم، کسایی که ورق ها مربوطشان میشن، یعنی اگر در این سلسله باشن یا ورقشان در آخر باشن، پس کار از اونا از همه آخر اجرا میشه، یعنی اونا باید منتظر باشن. چی شد؟ یک دیس ادوانتیج شد، یا هم یک تاوان شد، یا هم یک ضرر شد برای از اونایی که ورقهایشان را لیت سبمیت کردن یا لیت آوردن برای شخص تا با شخص بالای آن کار بکنن. آوتپوت یا نتیجه کار از اونا یا نتیجه ورق از اونا یا همو ورقی را که باید اونا کار بکنن برایشان دیر میرسن. بس دیس ادوانتیج. بچ سیستم ها یا سیستم های آپریتینگ سیستم های بچ هم مثل چیزی که من براتون در ای عکس تشریح کردم به می شکل کار میکردم. میایم و بچ سیستم ها را میخوانیم. اول اینا فرست یا بیسیک آپریتینگ سیستمی بود که در کامپیوترها استفاده شد. در او یوزر مستقیما نمیتونست که کار بکنه، یعنی کسی که پروگرامر هست، کسی که استفاده کننده از کامپیوتر هست. حالا اگر شما یوزر باشین، کامپیوتر را میخواین استفاده بکنین یا خودتان پروگرام نویسی میکنین و بالای کامپیوتر پروگرام را رن میکنین، و یا هم شخص دیگر پروگرام نویسی میکنه و از پروگرام های آماده شده از او شما استفاده میکنین. کانسپت یوزر در سیستم های بچ اصلا وجود نداشت، بلکه به جای آن ما از چی استفاده میکردیم؟ آپریتر استفاده میکردیم. یعنی یک شخصی بود که مثل ازی که در یک کارخانه یک ماشین باشه، این ماشین به هدایت یک شخص نیاز داره. یک شخص باید در عقب از این ماشین استاد باشه و این ماشین مواد خام را بده. ماشین مواد خام را به چیزی از آوتپوت یا نتیجه که از او مبرایه از او مواد خام به او تبدیل بکنم و او معلومات را دوباره او شخص از پیشش او جنس را یا هر چیزی که از ماشین پس بگیره و مورد استفاده قرار بده. پس او زمان هم کامپیوتر به می شکل به شکل یک ماشین کار میکرد که یک شخص باید همیشه به حیث آپریتر یا هم چلنده یا گرداننده ماشین باید گرداننده کامپیوتر باید عقبش است. یعنی هیچ نوع اینتراکشن مستقیم از پروگرامر و از یوزر نبود. یعنی اگر یک نفر میخواست که مشکلش حل شود یا یک نفر میخواست یک محاسبه را انجام بده، او مستقیم خودش مستقیم با کامپیوتر کار نمیکرد، بلکه باید نزد یک شخص میرفت و با او شخص مشکلش را میگفت یا همو اینپوتش را برش میداد یا پروگرامی که نوشته کرده بود او را برش میداد تا او شخص بالای از او پروگرام از او شخص کار بکنه، کامپیوتر رن شوه
و پس نتیجهش رو ببینیم. اینپوت دادن به کامپیوترها توسط کارت ریدر صورت می گرفت، یعنی تیپ درایوز بودن و شکل تیپس بودن. عکس تیپس را در اینجا من براتون نشان بدم. اینی کارت ریدر هست، اینی هم تیپس هست. اگر شما در سالهای قبلی مثل سی دی هایی که فعلا استفاده میشن به می شکل تیپس بودن که اینا در کارت ریدر مانده می شدن و کارت ریدر باز توسط تیپ درایو ها رایت می شدن و اینا هم ماشین های بسیار زیاد بزرگی بودن. آوتپوت هم توسط لاین پرینتر به شکل تیپ درایوز از این کامپیوترها گرفته می شد و در ای بر یک کانسپت یا یک نظر یا اینا به شکل اتوماتیک جاب سیکونس کار میکردن. بیج سیستم هایی بودن که اینا به شکل چی کار میکردن؟ اتوماتیک جاب سیکونس. اتوماتیک جاب سیکونس چی من؟ automatically transfers control from one job to another. به شکل اتومات یا به شکل خودی کنترل انتقال میافت از یک جاب به جاب دیگر. آن زمان ما برش پروسس هم نمی گفتیم، پروگرام هم نمی گفتیم، بلکه جاب برش می گفتیم، چون یک کار در یک زمان یک کار صورت می گرفت. یک مسئله دوم ای که زمانی که یک پروگرام انتخاب می شد یا یک جاب انتخاب می شد، همو جاب تمامش یک بار بالای کامپیوتر اجرا می شد، بعدا نتیجه از او می برآمد و بعدا کنترل ترانسفر می شد به جاب دیگر. Output would be available after hours or days. چون او کامپیوترها یا او سیستم ها در یک وقت یک کار انجام می دادن، پس نوبت برای دیگرها بسیار دیر می رسید. به خاطر از این که شما آوتپوت یا نتیجه را از این سیستم ها به دست بیارین، باید به ساعت ها و به روز ها کار بکنین. مثل از این شخص در یک وقت می تونه که بالای یک ورق کار بکنه. پس بیج سیستم ها هم سیستم هایی بودن که در یک وقت بالای یک پروگرام کار میکرد. فرق بین از این شخص و بیج سیستم ای بود که بیج سیستم ها اتوماتیک جاب سیکونس را داشتن، یعنی به شکل اتومات و به شکل خودکار زمانی که یک جاب یعنی یک پروگرام کارش ختم می شد، پروگرام دیگر یا جاب دیگر خودش توسط اپراتینگ سیستم اتوماتیکلی به طور خودکار انتخاب می شد. رزیدنت مانیتور. خب شکل فیزیکی ای کامپیوترها به این شکل بودن. مانیتورها ما داشتیم، یعنی اینا مانیتورها هستن. 1401 7094 و هم 1401 اینا چی هستن؟ مانیتورها هستن. Initial control in monitor. Control transfers to job. When job completes, controls transfer back to monitor. اولین کنترل یعنی اول کار را خود مانیتورها پیش می بودن، یعنی توسط مانیتورها. مثلا ایره در نظر بگیریم که سیستم تیپ ها هستن، اینا با ای بالا، یعنی اینپورت د سیستم تیپ مانده می شد، توسط مانیتور یک جاب انتخاب می شد از ای تیپ ها و بالای از او جاب یا او پروگرام کار را آغاز می کرد. زمانی که او کمپلیت می شد، کنترل پس ترانسفر می شد به کجا؟ بس به مانیتور. access to only one job. در یک زمان یک جاب را اکسس می کرد، یعنی بالای یک پروگرام در یک وقت کار می کرد. CPU remained idle for long time. CPU
بر مدت زمان زیاد آیدل یا بیکار باقی میمونه. سوال پیدا میشه که اگر در یک وقت بالا یک پروگرام کار بکنه چگونه سی پی یو آیدل یا بیکار باقی میمونه؟ جواب از این سوال هست طوری که زمانی که اگر یک پروگرام یا هم یک جاب به اینپوت نیاز پیدا میکرد یا به آوتپوت نیاز پیدا میکرد، این به وقت نیاز داشت. پس تا زمانی که اینپوتش را کامپلیت میکرد، آوتپوتش خود را کامپلیت میکرد، در همین زمان سی پی یو آیدل یا بیکار باقی میموند. دیگر در مرحله سویچ شدن، زمانی که یک جاب فینیش میشد یا یک جاب ختم میشد تا زمانی که جاب دوم توسط سیستم انتخاب میشه، سلیکت میشه او آماده ران شدن میشه و بالای آن ران شدن صورت میگیره، در همین زمان هم سی پی یو آیدل یا بیکار باقی میمونه. Reduce setup time by batching similar jobs requiring similar resources. برای از که ما جاب هایی که اونا سیمیلر باشن، مثلا مربوط یک شخص باشن، با هم یکسان باشن، اینا سیمیلر ریسورسز را هم نیاز داشتن. یعنی از یک شخص را باید شما تمامش را در یک کارت ریدر میگذاشت. به همین شکل این بیس سیستم ها کار میکن. در این دیاگرام این شکل خوبتر و بهتر واضح شده. در این عکس ها شما میبینیم که یک شخص الا دو شخص این رزیدنشال مانیتور ها را تنظیم میکنن. اینا بیس سیستم های اولی یا قبلی بودن. در عکس اول در A و B شما میبینین که یک شخص کاردز را میاره، یعنی در او وقت اینپوت به کامپیوتر اول باید شما رایت میکردین دیتایتان را در کاردز به هر شکلی که بودن. کسایی که مضمون آیتی را سمستر اول درست خوانده باشن شاید به یاد داشته باشن. کاردز را می آوردن در کارت ریدر میگذاره. در عکس بی نشان داده میشه که reads cards to tape. این کارت ها را ما توسط ای تیپ درایو رایت میکنیم یا رید میکنیم، یعنی این معلومات از کارت ها میگیریم و به شکل تیپ ها در میاریم. یعنی به این شکل از این قاب مانند یا تیپ هایی که اینا گول بودن. در عکس سوم میبینین که این خانم این تیپ ها را از این تیپ درایوز میگیره، یعنی این اینپوت تیپس ها، یعنی این فعلا این کارت هستن. این کارت ها با این اینپوت تیپ ها تبدیل شده. put tape on 7094 ECS کوড نمبر از این اینیشل مانیتور هست یا از این مانیتور هست که در این مانیتور ها چی نصب هست؟ سیستم تیپ ها نصب هست. put tape on 7094 which does computing. در اینجا این خانم اینپوت تیپ ها را میگذاره در این مانیتور و در این مانیتور چی اجرا میشه؟ کمپیوتینگ اجرا میشه. یعنی این اینپوتی که داده شده این رن میشه یا هم اجرا میشه. put tape on 1401 which prints output. زمانی که output آماده میشه این output به شکل تیپ ها از اینجا گرفته میشه، در یک مانیتور دیگه گذاشته میشه و در اون مانیتور دیگه این output یا این نتیجه دوباره پس پرینت میشه. شما نتیجه و آوتپوتش را میدید. خب میموری لیاوت ازی یا میموری لیاوت سیمپل بیچ آپریتینگ سیستم. هدف از سیمپل بیچ آپریتینگ سیستم هست. قسمی که شما در این عکس میبینین
و ما هم در تعریف گذشته در تعریف بیچ سیستم ها قبلا خواندیم که بیچ سیستم ها سیستم هایی بودن که در یک وقت یک پروگرام را رن میکرد. پس این آپریتینگ سیستم شد، در قسمت بالای آن قرار داره و در قسمت پایینی آن یوزر پروگرام ایریا قرار داره یا پروگرام یوزر قرار داره که در یک وقت بالای آپریتینگ سیستم یک پروگرام در حال اجرا می باشه یا یک یوزر فقط و فقط بالای یا یک کامپیوتر در عین زمان یک پروگرام را رن کرده میتونه. یعنی یوزر پروگرام ایریا هست که در ای فقط میتونه که یک پروگرام جایگزین شه. ای از کدام نوع بیچ سیستم ها بود؟ از سیمپل پروگرام، از سیمپل بیچ آپریتینگ سیستم ها. خوب، سیمپل بیچ آپریتینگ سیستم ها دیس ادوانتیج های زیاده داشت یا هم توان های زیاده داشت. یکی از او توان ها را ما قبلا براتان ذکر کردم، او ای بود که سی پی یو برای وقت زیاده آیدل باقی میموند. زمانی که جاب ما برای انپوت یا آوتپوت میرفت، برای انپوت یا آوتپوت ضرورت پیدا میکرد، تا ای وقت آیدل یا بیکار باقی میموند. دیگه در زمانی که سویچ میشد، یعنی یک جاب ختم میشد یا او با اینپوت نیاز پیدا میکرد یا ایرور دیش پیدا میشد، تا زمانی که جاب دیگر سلکت میشد، در این زمان هم سی پی یو ما یا پروسسور ما برای وقت زیادی آیدل یا بیکار باقی میموند. خب با وجود اینقدر دیس ادوانتیج ها، اینا فکر کردن که نباید سی پی یو آیدل یا بیکار باقی میموند. پس سیمپل بیچ آپریتینگ سیستم ها را تبدیل کردن یا کنورت کردن به ملتی پروگرامد بیچ سیستم ها که در این عکس شما میبینید. این آپریتینگ سیستم هست و قبلا در یوزر پروگرام ایریا که در این شکل شما میبینید فقط و فقط یک پروگرام جایگزین میشه، ولی در ملتی پروگرام بیچ سیستم ها در یک وقت میتونه که چندین جاب، چندین پروگرام هم رن و یا بالای آن اجرا شود. خب ملتی پروگرام قسمی که از نامش معلوم میشه، ملتی چندین و پروگرام ها، یعنی اینا بیچ سیستم هایی بودن که برعکس سیمپل بیچ سیستم ها که اونا یک پروگرام را در یک وقت رن میکردن، اینا میتونستن که چندین پروگرام را در یک وقت رن و یا هم اجرا بکنن. خب آل ملتی پروگرامد بیچ سیستم ها را به تفصیل آن میخوانیم. Single user cannot make efficient use of batch system. یک یوزر نمیتونه که بیچ سیستم ها را به شکل خوبتر و efficient مؤثرتر از او استفاده بکنه. ملتی پروگرامینگ increase CPU utilization، یعنی ملتی پروگرامینگ یا ملتی پروگرام در اصل یک نظریه هست. نظریه طوری است که ما بتانیم که بالای آپریتینگ سیستم، بالای کامپیوتر، بالای پروسسور در یک وقت چندین پروگرام را اجرا کرده بتانیم. پس ملتی پروگرام سیستم ها فایدهش چی است؟ فایده آن ای هست که ای سی پی یو را مکزیمم یوتیلایز میکنه یا او را انکریز میکنه. هدف از ای هست که ما از سی پی یو میتونیم که استفاده زیاد را انجام بدیم. خب اینا به چی شکل کار میکنن؟ مین ایدیا عقب از ای چی است؟ چگونه ما میتونیم که چندین پروگرام را بالای کامپیوتر یا هم بالای امو سیستم اجرا بکنیم. Several jobs are kept in main memory at the same time in job pool. چندین پروگرام یا هم چندین جاب در یک وقت گذاشته می شد. در کجا؟ در مین میموری. در کجا؟ در جاب پول. The CPU is multiplexed among them.
این سی پی یو که یک دانه هست بین از اینا تقسیم میشد، یعنی سی پی یو میتونست که تمام جاب ها که برای از او در مین میموری گذاشته شده، یعنی در جاب پول گذاشته شده، از اونا استفاده بکنه. خب به چه شکل؟ پروسیجر از این در اینجا تشریح شده. Operating system starts with fund. Operating system شروع میکرد به اجرا کردن یکی از این پروگرام یا یکی از این جاب. اینجا شما میبینین اینی مین میموری هست، ای Operating system یا هم امو پروسسور تمام مجموعه از بخش یونیتی که بخاطر اجرا کردن کار میکنه. فرض میکنیم جاب 1 را انتخاب میکرد و این هم چیز جاب پول هست. در جاب پول در مین میموری چندین پروگرام در ملتی پروگرام بیت سیستم ها گذاشته میشد. When that stops for some input output operation. اگر جاب 1 در همین زمان یا با اینپوت نیاز پیدا میکرد یا هم با اوتپوت نیاز پیدا میکرد، پس سی پی یو ما منتظر انجام شدن اینپوت ازی یا اوتپوت ازی باقی نمیماند، بلکه اتوماتیکلی سویچ میشد به جاب 2. It doesn't remain idle. یعنی در همین زمانی که جاب 1 ما با اینپوت نیاز پیدا میکرد یا اوتپوت نیاز پیدا میکرد، سی پی یو آیدل بیکار باقی نمیماند، یعنی استاپ نمیشد، بلکه بجای از او پروگرام دیگر انتخاب میشد. It select another job for processing. مالتی پروگرامد بیت سیستم ها را یک بار دیگه هم براتان تشریح میکنم. هدف از مالتی پروگرامد ای هست که ما نمیتونیم که در یک وقت چندین پروگرام را رن بکنیم. در سیمپل بیت سیستم ها پس مالتی پروگرام بیت سیستم ها ایجاد شد که ما توسط آن بتوانیم که در یک وقت مالتی پروگرام یا چندین پروگرام را اجرا بکنیم. سیمپل بیت سیستم ها مؤثر نبودن چون اونا سی پی یو برای وقت زیاد آیدل یا بیکار باقی میمون. پس ملتی پروگرامینگ یا ملتی پروگرام بیت سیستم ها با وجود آمدن که این سیستم ها انکریز میکنن سی پی یو یوتیلایزیشن، یعنی زمانی که ما اینا را استفاده بکنیم از سی پی یو زیاد میتونیم استفاده بکنیم. حال چگونه ملتی پروگرام بیت سیستم ها کار میکنن؟ چندین پروگرام، چندین جاب در جاب پول با مین میموری گذاشته میشه و اپریتینگ سیستم هم از او جاب ها یکی از او را انتخاب میکنه یا هم سلکت میکنه. برای چی؟ برای رن شد. زمانی که این یک دانه پروگرام یا یک دانه جاب یا با اینپوت نیاز پیدا میکنه یا با اوتپوت نیاز پیدا میکنه، در این وقت سی پی یو را آیدل یا بیکار باقی نمیماند، بلکه بجای آن یک جاب دیگر را انتخاب میکنه بالای بخاطر رن شدن یا هم اجرا شدن. خب ملتی پروگرام بیت سیستم در همون سالها استفاده شد، ولی ملتی پروگرامینگ یا در یک زمان چندین پروگرام اجرا شدن این کانسپت یا نظری هست که تا فعلا وجود داره. مثل همون شخص واره، مانند همون شخص سی پی یو هم یک دانه است. قسمی که او شخص یک نفر بود به می شکل پروسسور هم یک دانه است. اگر شما چندین کامپیوترهای چندین پروسسور را هم دیده باشین که ما میخوانیم در روزهای آینده، اونا طور نیستن که هر پروسسور به طور مستقل و جداگانه کار بکنه، بلکه اونا به شکل مشترک پروگرام ها را اجرا میکنن. features needed for multi programming. اگر ما بخوایم ملتی پروگرامینگ را انجام بدیم، 3 فیچرز یا 3 خاصیت مهم را ما باید داشته باشیم. اول، میموری منیجمنت.
سیستم باید که توسط سیستم ما باید بتوانیم که میموری را منیج بکنیم. هدف از میموری در اینجا مین میموری یا رم هست. چون در این عکس شما میبینید در سیمپل بچ اپریتینگ سیستم که در یوزر پروگرام ایریا در یک زمان فقط یک جاب وجود داشت، یا یک پروگرام یا یک پروسس وجود داشت، ولی در ملتی پروگرام بچ سیستم ها در یک زمان چندین جاب وجود داره. پس هر کدام از اینا از خود چی نیاز داره؟ میموری نیاز داره. The system must allocate the memory to several jobs. پس سیستم باید این قابلیت را داشته باشه که به هر کدام از این جاب ها از خود میموری allocate کنه یا هم اختصاص بده. دو، جاب scheduling نیاز داره. جاب scheduling را همینجا تعریفش را هم شما یاد بگیرید. جاب scheduling خب جاب ها زیاد می باشه. جاب ها را ما در جاب پول میگذاریم، یعنی پروگرام ها خب بسیار زیاد است. مثلا که در این عکس شما دیدیم به می شکل با کامپیوتر هم پروگرام ها زیاد می باشه، یعنی در یک زمان امکان داره که فرض کنیم 20 پروگرام 30 پروگرام، ولی تمام از اینا را کامپیوتر نمیتونه با خودش رن بکنه. پس چندین پروگرام باید یا چندین جاب ها باید انتخاب شود تا از جاب پول آورده شود به میموری. چون سایز میموری هم لیمیت هست یا سایز میموری هم کم هست. ببینید در اینجا 512 کیبی یا هم 2 جی بی رم ما می داشته باشیم یا هم 4 جی بی رم که این سایز از این کمتر هست. پس تمام پروگرام ها را شاید امکان داره که یک پروگرام 100 کیبی را ما رن بکنیم، پس 2 پروگرام رن میشه. پس در اینجا باید سکیجولینگ صورت بگیره، تقسیم بندی صورت بگیره تا ما انتخاب بکنیم که کدام جاب باید از جاب پول آورده شود و از جاب پول گرفته شود و میموری آورده شود. Which job is to choose next for bring into memory from job pool. کدام جاب باید بعداً انتخاب شود، یعنی در نوبت بعدی انتخاب شود تا از جاب پول آورده شود به میموری. سوم فیچری که نیاز هست برای ملتی پروگرام سیستم ها یا برای ملتی پروگرامینگ و سی پی یو اسکیجولینگ هست. خب در این قسمت 4 جاب را آوردیم از جاب پول به مین میموری. حالا چند دانه جاب آماده داریم؟ 4 دانه جاب آماده داریم. در اینجا هم ضرورت هست که اسکیجولینگ و تقسیم بندی صورت بگیره تا حق هیچ یکی از جاب ها تلف نگردد. یعنی از بین از این 4 جاب ما باید یک جاب را یا یک پروگرام را انتخاب بکنیم و بالای سی پی یو رن بکنیم. چون سی پی یو یک دانه هست و ما 4 جاب یا 4 پروگرام آماده برای رن شدن در این قسمت داریم. CPU scheduling. The system must choose among several jobs ready to run in the memory. سیستم باید که انتخاب نماید بین چندین جابی که آماده رن شدن هست در میموری. یعنی از بین از اینا یکی از اونا را باید انتخاب بکنه طوری که حق دیگر را هم تلف نشه. پس این 3 خاصیت برای ملتی پروگرامینگ اشد ضروری هست که میموری منیجمنت هست، دیگه هم جاب اسکیجولینگ هست و دیگه هم سی پی یو اسکیجولینگ هست. خب بر سلسله سیمپل بچ آپریتینگ سیستم ها یا بچ سیستم ها تایم شیرینگ سیستم ها میان آمدن. با
پیدا شدن تایم شیرینگ سیستم ها نه تنهایی که پالیسی رن شدن سیستم یا کامپیوتر تغییر نبود، بر علاوه از او با ایجاد تایم شیرینگ سیستم ها تغییرات دیگه هم موجود است. از جمله این تغییرات یکی او تغییرات یعنی چیزی که ما نزدیکتر به سیستم های امروزی یا کامپیوتر قبلی داریم به این نزدیکتر شد. اگر شما باید داشته باشین در بیت سیستم ها ما هیچ نوع یوزر اینتراکشن را نداشت یا که پروگرامر و یوزر نمیتونست که مستقیما کار بکنن. پس پروگرامر و یوزر مستقیما با بیت سیستم ها اینتراکشن نمیکرد. در تایم شیرینگ سیستم ها این اینتراکشن یعنی یوزر اینتراکشن شامل شد که کیبورد کماند ها هم اضافه شد، ماوس هم اضافه شد و یک آنلاین کمیونیکیشن یعنی کمیونیکیشن و یا ارتباط مستقیم بین یوزر و سیستم ایجاد شد. آنلاین در اینجا هدفش از اینترنت نیست، بلکه اگر شما در این شکل ها باید داشته باشین باید اینپوت توسط اپراتور و سیستم ها اضافه میشه، ولی در تایم شیرینگ سیستم ها ما میتونستیم که مستقیما به سیستم اینپوت و رابطه و آوتپوت را از پیش بگیریم. یعنی یوزر مستقیم میتونست که سیستم های تایم شیرینگ را یا تایم شیرینگ سیستم ها را بچرانه یا او را آپریت بکنه. خب تایم شیرینگ سیستم ها این تشریح بیشترش است extension of multi programming، یعنی او ملتی پروگرامینگ را یا ملتی پروگرام سیستم های را که ما قبلا داشتیم او را ما اکستند کرد، یعنی اونا را توسعه دادیم. CPU time is shared. تایم شیرینگ سیستم هایی بودن که وقت CPU یا تایم CPU را ما چی کردیم؟ شیر کردیم. یعنی به هر پروگرام و به هر پروسس وقت و زمان مشخص را داریم و در اقدر زمان مشخص ای باید اجرا شد، یعنی تایم CPU چی شد؟ شیر شد. Each job is giving some time slot. به هر جاب یا به هر پروگرام یک تایم سلات یا یک مدت زمان مشخصی داده می شد تا در اون مدت زمان مشخص پروگرام یا جاب یا پروگرام باید رن یا هم اجرا شد. User interacts with several jobs at the same. یوزر میتونست که اینتراکشن بکنه با چندین جاب در عین زمان که این در سمپل بیت سیستم ها و در ملتی پروگرام بیت سیستم ها وجود نداشت. یوزر میتونست که در یک وقت مستقیما با یک پروگرام اینتراکشن داشته باشه. A job here is referred as a process. یعنی ما قبلا هم براتون گفتم که تایم شیرینگ سیستم ها زیاد تغییرات با ایجاد تایم شیرینگ سیستم ها تغییرات زیادی به وجود آمد که یکی از اون تغییرات این بود که دیگر ما برش جاب نمی گفتیم، به یک پروگرامی که او در حال اجرا شدن هست جاب دیگر نمی گفتیم، بلکه جاب تبدیل شد به چی؟ با یک پروسس تبدیل شد. The CPU is multiplexed among several jobs that are kept in memory. حال هم چون ملتی پروگرام تایم شیرینگ سیستم ها ملتی پروگرام سیستم ها هم هستن، پس چندین و ما ملتی پروگرام را گفتیم که چهار یا خاصیتی که نیاز داره او میموری منیجمنت هست. پس چندین پروگرام یا چندین پروسس باید به میموری از اکسترنال میموری باید به میموری یا به مین میموری آورده میشه و از مین میموری اینا انتخاب میشدن و بالای سی پی یو رن و یا هم اجرا میشدن. A job swapped in and out of memory to the disk.
یعنی یک جاب یعنی یک پروسس یا یک پروگرام سواب میشد، چینج میشد، تغییر موقعیت میداد، یعنی از میموری آورده میشد به دیسک و از میموری آورده میشد به دیسک، از دیسک به میموری برده میشد. در تایم شیرینگ سیستم و کانسپت ورچوال میموری هم اضافه شد. ورچوال میموری یا ما دو نوع میموری داریم، یکی فیزیکال میموری داریم، یکی ورچوال میموری داریم. ورچوال میموری و فیزیکال میموری، ورچوال میموری و فیزیکال میموری از هم فرق زیاد داره. ما در اینجا پروسسور یا سی پی یو را براتون ترسیم میکنم. ایره در نظر میگیریم که پروسسور یا هم سی پی یو هست. एक चेकलिस्ट सर्किट را براتون رسم کرد. این سی پی یو هست. این هم مین میموری هست و این هم دیسک هست. این هم چی هست؟ دیسک یا هارد دیسک هست، جایی که تمام پروگرام ها در اوجا ذخیره است و پروگرام ها رن میشه از دیسک رن میشه. نمایز اینا را من نوشته میکنم. این دیسک هست، این مین میموری هست و این هم سی پی یو هست. پروگرام از دیسک گرفته میشه به مین میموری آورده میشه. اگر شما در اینجا ببینین a job swapped in and out of memory to disk، یعنی یک جاب یک پروگرام از مین میموری به چندین بار به دیسک هم میتونیم ما ببریم و هم از دیسک پس به مین میموری بیاریم. و پروگرام از مین میموری گرفته میشه و به سی پی یو آورده میشه تا بالای سی پی یو و پروگرام رن و یا هم اجرا شد. خب در اینجا چند مسئله یا چند پرابلمی وجود داره. مین میموری سرعتش پایین‌تر هست نظر به سی پی یو و دیگه ای که سایز پروگرام ها بسیار زیاد هست و میموری سایزش کمتر هست. فرض بکنیم که ما 4 دانه پروگرام را رن کردیم. چند پروگرام؟ 4 پروگرام. 4 programs. این 4 پروگرام با P1 که سایزش اگر در نظر بگیریم 500 MB هست، P2 سایز ازی هم 250 MB هست، P3 هم 750 MB هست، 750 MB هست که توتال میشه 1000 MB 1500 توتال میشه 1500 MB. ولی سایز میموری ما 1000 MB است. پس در اینجا ما با یک مشکل کمبود میموری ایجاد شدیم. یعنی میموری ما در اینجا چی کرد؟ کمبودی پیدا کرد، یا میموری ما لیمیت یا میموری ما کم شد و سایز پروگرام ها چی شد؟
زیاد شد. سایز پروگرام ها زیاد هست و سایز میموری چی است؟ کمتر هست. پس و به هر سه پروگرام ما اشد ضرورت یا اشد نیاز داریم. پس آپریتینگ سیستم در اینجا باید ایرا خودش منیج بکنه تا هم به یوزر آوتپوت یا نتیجه پروگرامش مشخص شوه و هم یوزر بتانه که از ایرور جلوگیری بکنه. یعنی نه سیستم خراب شوه و نه هم به یوزر بفهمه که ما سه پروگرام بسیار کلان را رن کردیم که مین میموری قابلیت از او را نداره. پس در اینجا کانسپت ورچوال میموری اضافه شد. یعنی پروگرام ها قبل از اینکه به مین میموری بروند، حال به مین میموری نمی روند مستقیم، بلکه اول با مین میموری را بنام چی یاد میکردن؟ فیزیکال میموری. قبل از اینکه با فیزیکال میموری یا با مین میموری اصلی بروند، با یک میموری دیگر آورده می شدن که ای وجود فیزیکی نداره، بلکه ای کدام نام میموری هست؟ ورچوال میموری هست. ورچوال میموری که سایز از این ورچوال میموری باز انلیمیتد هست. یعنی پروگرام ها باید اول ورچوال میموری آورده شود و بین ورچوال میموری خب این رسم همقدر هم تکمیل نیست. بین ورچوال میموری و بین مین میموری مپینگ صورت میگیره. یعنی در اینجا ما به این شکل یک تیبل داریم که در این تیبل مشخص میشه که کدام ورچوال میموری، کدام بخشی از ورچوال میموری با کدام بخشی از فیزیکال میموری مپ شدن و از اینجا ما پروگرام ها را باز انتقال میتیم به کجا؟ به فیزیکال. این تیبل برای چی است؟ برای مپینگ هست که مشخص بکنه که کدام بخشی از ورچوال میموری با فیزیکال میموری مپ شده، چون ورچوال میموری از خود وجود فیزیکی نمیداشته باشه. خدا کنه که تایم شیرینگ سیستم ها را خوب تر فهمیده باشین. چپتر اول ما در همین قسمت پایان پیدا میکنه. چپتر دوم خود را در مضمون آپریتینگ سیستم آغاز میکنیم تحت عنوان کامپیوتر سیستم آرکیتکچر. مضمون تان در روزهای اول شاید براتان خسته کن تمام شد. پس از این خاطر کتاب را که من همراهتان شیر میکنم، این کتاب را همیشه همراهتان مطالعه بکنین و همیشه یعنی کتاب بسیار آسان هست، داره الفاظ بسیار آسان هست و خوبی که این چپترها داره مستقیما از او کتاب گرفته شده. یعنی هر آن موضوعی را که در اینجا تحت الفاظ کوچکتر واضح شده تشریح شده در کتاب ما تفصیل تشریح شده. هر سوال، هر چیزی را که نفهمیدین میتونین از طریق ایمیل و یا هم از طریق سیستم پرسان بکنین. این چپتر ما تحت نام کامپیوتر سیستم آرکیتکچر هست یا ساختار کامپیوتر سیستم هست. یکی ارگانایزیشن هست در کامپیوتر، یکی آرکیتکچر هست که هر دو ترم جداگانه هست. این اساینمنت تان هست که شما فرق بین آرکیتکچر و فرق بین ارگانایزیشن
فرق را شما پیدا بکنید و شما زمانی که فرق را ایجاد بکنید آرکیتکچر را هم خوبتر میفهمید. ابجکتیو یا اهداف خواندن از این چپتر ای است که ما بیسیک آرکیتکچر را تشریح بکنیم و با کامپیوتینگ انوایرمنت های مختلف یا در چندین محیط که ما از کامپیوتر استفاده میکنیم با اونا هم موازی میشیم، با اونا هم آشنا میشیم. کامپیوتر سیستم آرکیتکچر جنرالی آرکیتکچر سیستم های کامپیوتری به دو دسته تقسیم شده یا به دو گروه تقسیم شده. اول سینگل جنرال پرپس پروسیسور کامپیوتر و دوم آن ملتی پروسیسور سیستم ها است. اول سینگل جنرال پرپس پروسیسور ها عبارت از کامپیوتر های هستند که اینا پروسیسور های دارند که اینا جنرال پرپس هستند، یعنی تمام کارها را جنرالی یک پروسیسور انجام میده، در حالی که همین سیستم ها یا اکثریتشان یا تمامشان سپیشل پرپس پروسیسور ها را هم می داشته باشند که این سپیشل پرپس پروسیسور ها این کامپیوتر ها را یا این نوع از آرکیتکچر کامپیوتر ها را ملتی پروسیسور نمی سازند. مثلا یک کامپیوتر را در نظر بگیریم که این جنرال پرپس سینگل پروسیسور هست، یعنی یک پروسیسور، ولی در عین حال برای انجام دادن اینپوت آوتپوت، مثلا برای انجام دادن کیبورد از خود یک پروسیسور جداگانه داره که این پروسیسور وظیفهش ای هست که زمانی که یوزر یک کلید را پرس میکنه معلومات را از او کی را از یوزر بگیره، او را ترانسلیت بکنه و اسکی کودی از و او کود را او اسکی کود را باز به پروسیسور. یعنی این پروسیسور ها فقط کار پروسیسور عمومی یا امو جنرال پروسیسور را کم میکنه، ولی این پروسیسور ها را به ملتی پروسیسور کامپیوتر ها مبدل نمیسازه. پس چند نوع آرکیتکچر داریم؟ دو نوع آرکیتکچر داریم، یکی سینگل جنرال پرپس پروسیسور ها و دیگه ملتی پروسیسور سیستم ها. سیستم هایی که دارای یک پروسیسور جنرال پرپس یا هدف عام هست، یعنی تمام کارها را انجام بده، و دیگه نوع پروسیسورهایی هستند که اونا جنرال پرپس هستند یا تمام کار. دیگه نوع از آرکیتکچر را که ما میبینیم ملتی پروسیسور سیستم ها هستند یا سیستم های هستند که اونا دارای چندین پروسیسور می باشند که اینا را به نام پرالل سیستم های هم یاد میکنن یا سیستم های موازی، و اینا را به نام تایتلی کپل سیستم ها هم یاد میکنن. یکی چرا برشان تایتلی کپل سیستم ها میگن اینا را براتون میگم، اما قبل از اینکه ما ملتی پروسیسور سیستم ها را بالایش مفصلا تشریح بکنم، من یک سوال میکنم از شما و نظرتان آیا ملتی پروسیسور کامپیوتری که دارای 3 پروسیسور یا 4 پروسیسور هست، آیا نظر به یک کامپیوتری که دارای یک پروسیسور هست 3 یا 4 برابر کار میکنه، یا برابر کار میکنه، یا هم تیزتر کار میکنه؟ با امید اخذ جواب از شما یا با امید ریسیو شدن از جواب از شما که شما هدف جوابتان از ایجا چی هست. قبل از اینکه ما براتون جواب را بگویم، شما باید خودتان را جواب را پیدا بکنید، یعنی ویدیوتان را استاپ بکنید و با خود فکر بکنید که آیا یک کامپیوتری که 4 پروسیسور داره از یک کامپیوتری که داره یک پروسیسور هست 4 برابر تیزتر کار میکنه؟ نه خیر، 4 برابر تیزتر کار کرده نمیدن. چرا؟ به خاطر از اینکه ای از شیر ریسورس ها کار میکنه، یعنی اگر پروسیسور ملتیپل شوه باز هم میموری همون یک میموری هست، باز هم اینپوت آوتپوت همان یک اینپوت آوتپوت هست.
باز هم دیسک درایوز همان یک دیسک درایو هست. پس ما گفته میتونیم که 4 برابر یا 3 برابر یا n برابر n تایمز فاستر شده نمیتونه، چون ما از ریسورس های شیر استفاده میکنیم. دلیل دومی که n تایمز فاستر نمیشه اویی است که ما باید تمام پروسسورها را در عین زمان بیزی نگاه بکنیم، یعنی از اونا مکزیمم استفاده بکنیم که یک اکسترا اوورهد هست، یعنی یک جنجال اضافی هست تا ما بتانیم که تمام پروسسورها را با تمام بخش‌های آن بیزی نگاه. اینا از خود ادوانتیج های دارن که increase throughput, economy of scale, increase reliability. هر کدامی از این ادوانتیج هایی که شما در اینجا میبینین بسیار گپا داره. اما قبل از اینکه ما به ادوانتیج بریم و به تایپس ملتی پروسسور سیستم ها بریم، اول بالای تایتلی کپل سیستم ها کار میکنیم. ملتی پروسسور سیستم ها را به خاطر از این تایتلی کپلد سیستم ها میگنن که این ملتیپل پروسسور ها تایتلی کپل شدن. تایتلی یعنی با هم نزدیکتر، کپل جوره شدن. در این عکس شما میتونید ببینیم، مثلا ما در نظر میگیریم که این چیپ هست یا یک کامپیوتر یا یک نود هست. ما یک نود برش میگم، یک نود یا سینگل سیستم این سیستم هست. در این ما چندین یک پروسسور فرض کنیم، 2 پروسسور، 3 پروسسور و 4 پروسسور را داره در این سیستم یا در این کامپیوتر. ولی اگر در نظر بگیریم که حال اینا چی هستن، این پروسسورها با هم تایتلی کپلد سیستم هستن. تایتلی کپلد سیستمز هستن. اینا چی هستن؟ تایتلی کپلد سیستم هستن. کپلد سیستم هستن. ولی ما یک نوع دیگه از ملتی پروسسور سیستم ها را هم داریم که اونا را ما به نام لوزلی کپلد سیستم ها یاد میکنیم. لوزلی کپلد سیستم ها یاد میکنیم. لوزلی کپلد سیستم ها ما اونا را یاد میکنیم. مثال از این میتونه که پرسنل کامپیوتر باشه. در یک پرسنل کامپیوتری که او ملتی پروسسور باشه. ولی لوزلی کپلد سیستم ها را ما میتونیم که مثالش را distributed سیستم یاد کنیم که distributed سیستم ها اونا سینگل سیستم نمی باشه. اینجا یک ال فراموشم شده. سینگل سیستم ها نمی باشه، بلکه در اونا کمپیوتینگ یا کمپیوتیشن دیستریبیوت میشه بین سیورل کمپیوتر ها، بین چندین کمپیوتری که او در چندین ساحات مختلف باشه که هر کدام از او یک نود می باشه. یعنی یک پروسسور در یک جای یک نود هست، در بینش یک پروسسور. یک نود دیگه هست، در بینش دیگه پروسسور. و این هم نود دیگری هست دارنده پروسسور دیگر. و این هم نود دیگری هست دارنده پروسسور دیگر که همه از اینا را ما با هم توسط یک نتورک وصل کردیم. یعنی اینی در این
دیستریبیوتد سیستم ها، پروسسور ها در ساحات مختلف هستند. یعنی پروسسور ها لوزلی کپل هستند، یعنی از هم در ساحات دورتری وجود دارند. ولی در پرسنل کامپیوتر، در یک کامپیوتری که شخصی از شما هست یا کامپیوترهای شخصی که شما استفاده میکنین و اونا ملتی پروسسور هستن، اونا پروسسورها با هم چی هستن؟ تایتلی کپلد سیستم ها هستن. خب درس امروز را در امیجا اختتام پیدا میکنه. ادوانتیج از اینا را و انواع ملتی پروسسور سیستم ها را بخیر در درس بعدی میخوانیم. تشکر.